من امیر هنرمند هستم. تو این ویدیو قراره در مورد اگریگیت فانکشن ها صحبت بکنیم، مثل کانت دیسینگ و اوریج و سام. ببینیم چجوری اینا میتونن به ما کمک کنن و ما چجوری میتونیم اینا رو ایجاد کنیم توی تبلو. که شما نتیجه رو بهتر ببینید. از منوی بالا Create Calculated Fit رو استفاده میکنم و اینجا میذارم رو حالت Count. اینجا میخوام چیکار کنم؟ میخوام بیام تعداد فروشامو ببینم. پس بیام از گزینه Count استفاده میکنم. ببینید یه کانت دیسین داره به کانت معمولی. کانت معمولی و سلزش رو که بهش بدم، اینجا نگاه کنید، میتونم اینجا از کاستومر نیم استفاده کنم. کاستومر نیم، تعداد فروشا، میتونم تعداد مشتری ها رو بشمارم. فرقی نمیکنه آقای میلر 10 بار که خرید کرده باشه 10 بار رو لحاظ میکنه. سیلزم همینجوری. پس من میذارم روی کاستومر نیم، اوکی میکنم و کانتش رو میریم با هم دیگه ببینیم. 10,194 تا فروش دارم، دقیقا به تعداد رکورد هایی که وجود داره. چرا مبحث شمارنده است؟ به تعداد هر کدوم از اون اسما، چه 100 بار خرید کرده باشه چه یک بار، میاد تعداد رو میشماره. اینو اگر بخواید روی ستون سیلز بزنید یه مقداری به مشکل میخورید، چون سیلز ممکنه که حالا باید حواستون به سلول های توهی هم باشه. اگر توهی باشه براتون لحاظ نمیکنه. اگر ما بیایم همینجا و چون اینجا دیتامون پره و ما همه دیتای فروشمون هم پر هست، اینجا هم اگر بخوایم سیلز استفاده بکنیم بریم ببینیم چه نتیجه‌ای رو به ما نمایش میده. اوکی، 10,194. اگر تعداد کاستومر، فقط بچه باید حواستون باشه به اون سلول های توهی. خب من تعداد مشتریامو میخوام. آقای میلر 10,000 بار از من خرید کرده باشه، برای من یک نفره. پس بریم اونجا از کانت دیستینگش استفاده کنیم. کانت دیستینگ و اینجا میذارم کانت کاستومر و از فانکشن کانت بله استفاده میکنیم و اینجا میزنیم کاستومر نیم و اوکی. ببینیم چند نفره واسه ما برمیگردونه. 800 تا. 800 تا مشتری یونیک دارم. درست شد؟ خب یک فانکشن دیگه داریم به اسم سام که مجموع میگیره. سام مجموع فروش، مجموع سود. من اینجا میام از سام استفاده میکنم، اسم فیلدم رو، و اینجا میزنم سام و سام سیلز رو هدف قرار میدم و اوکی. میام اینجا از سیلزش هم استفاده میکنم. مجموع فروشم 2,236,000 دلار بوده که میتونیم به راحتی این رو هم روی ویژوالمون بیاریم. البته خود نرم افزار هر وقت که از عدد استفاده میکنید به حالت دیفالت از مجموع استفاده میکنه، یعنی سام رو خودش در نظر میگیره، نیازی نیست شما بنویسید. حالا یه جایی توی فرمول میخواید از سام استفاده بکنید میتونید، ولی به صورت کلی رو خود مثلا سیلز این کار نکنید، چون خود نرم افزار براتون محاسبه میکنه. بریم فانکشن بعدی رو با هم دیگه ببینیم. میخوام میانگین رو حساب کنم. ببینید میانگین رو الان من جلوتر بهتون یاد میدم بدون اینکه اینا رو بخواید بزنید از کجا میتونید این کار رو انجام بدید. average average سیلز رو برای من بگیر و اوکی. اینم اوریجش، میانگینش 228 دلار بوده. خب اگر بخوایم به صورت کلی خودمون اینا رو بگیریم چی؟ ببینید من یه بار سیلز رو میندازم که مجموع عدد سام داره میگیره. درست شد؟ اینو میایم میکنیمش از بخش کلیک راست روی خودش و گزینه
measure که نوشته سام بذارمش روی average میشه میانگین، بذارمش روی count میشه تعداد. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.